نکته مهم هم همینه که نصب درست و پیکربندی دقیق اساس کار بی‌نقص این سیستمه. این دستگاه‌ها خب برای بهینه سازی عملکرد کمپرسورهای بیتسر طراحی شدن. ببینیم مراحل اصلی چیا هستن. بسیار خوب. اول از همه بحث نصب فیزیکی پیش میاد. توی ویدیو نشون میده که اول باید اون صفحه عبور کابل‌ها رو جدا کرد، بعد سوراخ‌های لازم رو برای گلندهای کابل ایجاد کرد. درسته؟ آره درسته. کارهای اولیه مکانیکیش همینه. یه نکته‌ای که اونجا بود بحث استفاده از گلند EMC بود، فقط برای کابل موتور، یعنی برای کابل‌های تغذیه و کنترل گلندهای معمولی کافیه. چرا این تفاوت وجود داره؟ چرا برای موتور انقدر حساسیت هست رو EMC؟ سوال خوبیه. ببینید، گلند معمولی برای کابل تغذیه و کابل کنترل مشکلی نداره معمولاً. اما کابل موتور چون فرکانس و ولتاژش توسط اینورتر مدام تغییر میکنه، میتونه نویز الکترومغناطیسی زیادی تولید کنه، یعنی EMI. آها، همون تداخل الکترومغناطیسی. دقیقاً. گلند EMC طوری ساخته شده که یه اتصال 360 درجه کامل بین شیلد کابل موتور و بدنه فلزی اینورتر برقرار کنه. این اتصال یعنی شیلد کابل کامل به بدنه وصل شه، جلوی انتشار این نویز رو میگیره. پس مثل یه سپر عمل میکنه در واقع. همینطوره. اگه از گلند معمولی استفاده بشه یا شیلد درست وصل نشه، این نویز میتونه روی عملکرد خود اینورتر یا تجهیزات الکترونیکی دیگه تو تابلوی برق اثر منفی بذاره. حتی ممکنه در دراز مدت روی خود موتور هم اثر بذاره. پس اون گلند EMC خیلی حیاتیه. فهمیدم. پس این اتصال شیلد فقط یه چیز ظاهری نیست، واقعاً مهمه. در مورد محکم کردن اتصالات چی؟ توی ویدیو دیدم که به گشتاورهای خاصی اشاره شد. بله، اونم خیلی مهمه. ببینید، هم کابل‌ها به ترمینال‌های اینورتر، هم خود گلندها باید با یک گشتاور مشخصی سفت بشن. این مقادیر دقیق توی دستورالعمل‌های بیتسر هست که میشه از وبسایتشون دانلود کرد. خب چرا این گشتاور مهمه؟ یعنی اگه شل باشه یا خیلی سفت بشه چی میشه؟ اگه شل باشه، اتصال الکتریکی خوبی برقرار نمیشه. مقاومت بالا میره، ممکنه نقطه داغ ایجاد بشه و خب خطرناکه. اگه هم بیش از حد سفت بشه، ممکنه به ترمینال یا خود کابل آسیب بزنه. پس اون عدد گشتاور مهمه که رعایت بشه. کاملا منطقیه. خب فرض کنیم نصب فیزیکی رو با دقت کامل انجام دادیم. گلند EMC سر جاش، گشتاورها درست. حالا میرسیم به بخش راه اندازی و پیکربندی نرم افزاری. آره، اینجا به نرم افزار بست بیتسر نیاز داریم. که گفتید رایگان و از سایتشون میشه دانلود کرد. بله. اما برای اتصال کامپیوتر به اینورتر واریپک به یه مبدل رابط بست هم نیاز هست. یه جور آداپتور USB مخصوصه. آها، پس مستقیم با کابل USB معمولی نمیشه وصل شد. باید اون مبدله باشه. نه، اون مبدل لازمه تا کامپیوتر بتونه با پروتکل خود واریپک ارتباط برقرار کنه. بسیار خوب. وصل شدیم به نرم افزار بست. حالا مهمترین مرحله توی نرم افزار چیه؟ چی رو باید حتما درست وارد کنیم؟ مهمترین بخش انتخاب مدل دقیق کمپرسوره. شما باید نوع کمپرسور، کد موتور و شماره سریال رو از روی پلاک مشخصات خود کمپرسور بخونید و دقیقاً همون رو تو نرم افزار وارد کنید. یعنی از روی پلاک خود کمپرسور باید خونده بشه. دقیقاً. نباید حدسی یا از روی کاتالوگ عمومی وارد کرد. اطلاعات پلاک خود دستگاه مهمه. چون این اطلاعات به اینورتر میگه که پارامترهای حفاظتی و کنترلی رو برای همون موتور خاص چطور تنظیم کنه. پس اگه اینجا اشتباه کنیم ممکنه به کمپرسور آسیب بزنیم یا درست کار نکنه. بله، عملکرد بهینه نخواهد بود و حتی ریسک آسیب هم وجود داره. بعد از وارد کردن اینا و البته نوع مبرد سیستم، تنظیمات رو روی واریپک آپلود میکنید. یه اشاره‌ای هم شد به یه ماژول توسعه اختیاری برای کنترل فشار. اون چی هست؟ آره، اون یه آپشنه. اگه اون ماژول اضافه بشه، واریپک میتونه خودش کنترل فشار ساده سیستم رو انجام بده. یعنی مثلا فشار خط مکش رو بخونه و سرعت کمپرسور رو طوری تنظیم کنه که فشار ثابت بمونه. برای سیستم‌های ساده‌تر خوبه.